آدمایی که شادن دوست دارن. من اگر یه خانومی خنده رو باشه مثل بچه خودم میپرستمش، دوستش دارم. دوست دارم آدم ها شاد باشن، از شادی خوشم میاد، ولی خودم نمیتونم خودم اونطوری نگه دارم که شاد باشم. بیشترم این نقاشی به روحیه من اثر میزده، خیلی دوست دارم برم. دلم نمیخواد مردم از گرفتاری های من غمگین بشه. اینجا اتاق خوابمه، البته دیگه چون جام تنگ بوده هم اتاق کار هم اتاق خواب. این هم نقاشی هایی که به تدریج هر هفته درست نقاشی جوری کردم. من خیلی علاقه به رنگ های شاد داشتم. فکر و ذکرم همین بود که بشینم هم سرگرمیم باشه، هم یک چیز، یک کاری از تو فکر مغزی خودم کشیدم دیگه روی همین گونها. اینجا جای خوابمه دیگه. خسته که شدم یه قطعه یه دقیقه روی اینها دراز میکشم، باز دوباره مشغول میشم. کردم ولی اولا با دفتر و مقوا و حتی این تابلوی که اینجا کشیدم یا اون تابلوی که اون بالا سر کشیدم، اینا کارهای رو مقواست، دفعه اولمه. یکی هم پشت سرمه اینجا. هر کاری که من تا حالا یاد گرفتم از خانواده خودم یاد گرفتم، یعنی هم تو خونه حتی سواد کاملم ندارم. تا وقتی بچه دار شدم که اینا درس میخوندن، صدای درسای اینا من همینطور به هوای اونا مینوشتم و میخوندم که الان خودم میتونم کتاب بخونم، حافظ بخونم، روزنامه بخونم، اسم خودم رو بنویسم، فامیلم رو بنویسم، تاریخم رو بنویسم. این چیزا رو از پیش خود به هوای همین بچه هم یاد گرفتم و این کار نقاشی رو هم دوست داشتم. پشت کتاب ها، مجله ها، هر عکسی میدیدم میشستم از همینا نقاشی میکردم. ولی حالا که این دو سال این کار میکنم، شب که میخوابم تو ذهنم میاد چی کار کنم، چه جور بنویسم، چه جور نقاشی کنم، از تو مغزم کمک میگیرم. از موقعی که مادر شروع کردن به نقاشی کردن، وقتی میایم پلوش موضوع صحبت تابلوها میشه، نقاشی ها میشه و کنجکاوی های بسیار زیاد ما راجع به تک تک تابلوها. به طب راجع به دردای پای مادر و این چیزا ما کمتر میشنویم و نمیشنویم. شب خواب دیدم، خواب بودم، چشمم رو باز کردم به این نقاشی ها نگاه کردم، چون روبروم گذاشتم رو تختم نگاه کردم، گفتم ها این خوبه یک دریاچه باشه، اینجا خوبه یک آسمانی باشه، اینجا خوبه یک پرنده باشه. بیشتر علاقه به درخت و پرنده و اینا میشستم همینطور نقاشی میکردم. اینا همه بر چیزایی که تو اون دفتر اول شروع شد کشیدنشون، چیزای کوچیک و ساده با در پاستل بود اولش، بعد با گواش اینا شروع کردیم. کاری مدر شاید از نظر تکنیکی و مثلا شامل پرسپکتیو یا چیزای تخصصی مثلا نقاشی شام نشن، ولی عملا برای این شکلی از نقاشی هم بهش میگن نقاشی های پرمیتیف یا نعیف، در واقع نقاشی های ابتدایی. چند سال پیش برای به تشویق پسر بزرگش رضا شروع کرد به طور جدی و خب ما بهش راهنمایی کردیم همه سفر رو پر کنید، همش رو رنگ بکنید، ولی در واقع خودش همیشه برای نقاشی هاش که داستان داره. بعضی هاشون این مقداری یک سبک دیگه ای دارن، یک مرتبه خودش رو هم خیلی خوب میتونی ببینی بازم توی این نقاشی ها، ولی هنوزم
جا خیلی زیاد داری و خوشبختانه فوق العاده پرکاره برای این خیلی با سرعت پیشرفت میکنه. خیلی چیزام توش واقعا جسورانه است با توجه به اینکه مادر توی یک محیط خیلی بسته مذهبی بزرگ شده و اصلا دبستان مدرسه به جمعه نرفته و حتی سواد رو هم نیمه خودش یاد گرفته. توی خیلی از این تصویرها مخصوصا وقتی میبینین که بدنهای برهنه کار کرده یا موضوعی رو کنار هم گذاشته که فوق العاده میتونم بگم که شجاعانه و جسورانه است. این به اصطلاح قرآن دستش گرفته این داره وعظ میخونه ها شیخای این هم جمعیتا که نشسته. چه همه هم توشون چیز دارم میتونی ببینه از حیوان و آدم. تو هر کدوم از این نقاشی ها یک داستانی تیکه از زندگی خود مادر بشه یک داستان که برای ما قبلا نقل میکرده اینا رو ما میبینیم تو تابلو. حالا نمیدونم خود مادر آگاهانه یا ناآگاهانه اینا رو به تابلو میاره و اینا رو جالبه که ما هنوزم دنبال کشف این تیکه‌ای از قصه ها و داستان های زندگی مادر تو این تابلو هستیم و هر دفعه که میایم یه تیکه‌ای از چیزایی رو میبینیم که قبلا شنیدیم حالا تصویر رو میبینیم که داره ادامه میده و این خلاقیت برای ما هم جالبه خیلی. روحیمو آزاد میکنه، روحیمو شادتر میکنه. هر کاری که میکنم میبینم بله روحیم خیلی بهتر شده، از تنهایی در اومدم. انگار میگی یک رفیقیه اینا برای من، یک همصحبتیه برای من، اینطوری انگار دارم با اینا صحبت میکنم.